خب خبر خوش دارم براتون دوستان. قطعنامه سازمان ملل بر علیه رژیم جنایتکار بچه کش کثیف جمهوری اسلامی صادر شد. شش کشور خائن و پلید بر علیه این قطعنامه رأی دادن که هیچ اهمیتی هم نداشت، به خاطر اینکه خیلی از کشورهای دیگه در کنار مردم ایران ایستادن. همینطور 16 تا کشور بیطرف یا همون بیشرف بودن که اونها هم از ترسشون حاضر نشدن و رأی ندادن و اونها هم باید بدونن که چشم مردم ایران به اونهاست و ما نمیذاریم که این سکوتشون و حمایتشون از جنایت جمهوری اسلامی نادیده بمونه. ما همه اینها رو در ذهنمون نگه میداریم. یک سوالی پیش اومده که سوال مهمی هم هست و بایدم بهش جواب داده بشه و اینه که خیلی خوب، حالا قطعنامه صادر کردن، چه اتفاقی میفته؟ اول اینکه جواب اول من اینه که اون احمقی نژاد اومد گفتش که انقدر قطعنامه صادر بکنین تا قطعنامه دونتون پاره بشه. ما دیدیم که اون قطعنامه هایی که به خاطر شرارت های جمهوری اسلامی سر پرونده هسته ایش بر علیه مردم ایران، بر علیه اقتصاد ایران، بر علیه روابط بین المللی ایران صادر شد، چه بلای خانمان سوزی به سر کشور و به سر مردم ما آورد. پس این قطعنامه ها بی اثر نیست و خوبی این قطعنامه‌ای که الان هست، قطعنامه‌ای که کاملا متمرکز بر جنایتکاران رژیم جمهوری اسلامی. اتفاقی که از امروز به بعد خواهد افتاد اینه که یک کمیته مستقل زیر نظر سازمان ملل تشکیل میشه و تمام شواهد و مدارکی که از جنایت‌های جمهوری اسلامی و مزدوران پلید و کثیف و احمق، و براتون توضیح میدم چرا احمق، این مزدوران جمهوری اسلامی تمام جنایت هایی که انجام دادن مدارکش جمع میشه در سازمان ملل، حقیقت یابی میشه، ثابت میشه که این افراد، این سازمان ها، این نهاد ها، این ارگان ها این جنایت ها رو انجام دادن و برای همه اینها پرونده درست میشه. این پرونده ها یک سند بسیار محکمی هست که در هر کشوری از دنیا، در هر کشوری توی دنیا این آدم های پلید و جنایتکار اگر پیدا بشن میتونن بازداشت بشن و در دادگاه های اون کشور دادگاهی بشن، محاکمه بشن و به سزای اعمالشون برسن. این به شدت مهمه چون وجود یک همچین کمیسیون حقیقت‌یابی و مستند کردن این جنایت ها این محاکمه ها رو اول اینکه خیلی راحت تر میکنه، دستگیر کردن این افراد رو بسیار راحت تر میکنه و بعد محاکمه نهایی رو هم بسیار راحت تر میکنه، به خاطر اینکه کلی سند و مدرک محکم بر علیه این افراد وجود داره. یعنی عملا اتفاقی که میفته این افراد در آینده نزدیک نه در ایران میتونن بمونن، به خاطر اینکه مردم ایران انقلابشون پیروز خواهد شد و اونها رو دستگیر خواهند کرد و طبق قانون اساسی جدیدی که تدوین میشه اونها رو به سزای اعمالشون خواهند رسود، و اگر در هر کشوری به غیر از اون 4 تا کشور، 5 تا کشور، 6 تا کشور در ریپیتی که حامی جمهوری اسلامی هستن، در هر کشور دیگه‌ای که برن دستگیر میشن و یا به ایران فرستاده میشن و یا در همون کشور مجازات میشن، مثل اتفاقی که برای حمید نوری افتاد. و این بسیار مهمه، این اتفاقی که داره میفته بسیار مهمه و این مزدوران جمهوری اسلامی این رو بدونن. این فقط این نیست که خامنه ای جنایتکار به عنوان جنایتکار جنگی شناخته میشه، این فقط این نیست که قالیباف یا رئیسی به عنوان جنایتکار جنگی شناخته میشن، اون بسیجی ساچمزنی که
اونجا نشسته فکر میکنه هیچکی نمیشناستش، اون هم اسمش میره توی لیست. تمام مدارکی که بر علیهش هست میره توی لیست، اثر انگشتش میره توی لیست، اطلاعات خانوادهش میره توی لیست. همه اینها در سازمان ملل به صورت مستند جمع خواهد شد و اینها در هر جای دنیا که برن آرامش نخواهند داشت، اینها نمیتونن فرار بکنن. این احمقها، این مزدورهای احمق جمهوری اسلامی نمیتونن فرار بکنن و در یکی دو سال آینده میبینن که این روزها چه حماقت بزرگی رو دارن به خرج میدن که به مردم ایران دارن آسیب میزنن. و این تازه قدم اول فشارها بر سازمان ملل، فشارها بر تک تک کشورهای دنیا ادامه خواهد داشت و ما تا روز پیروزی و حتی بعد از روز پیروزی برای دادخواهی ایستاده ایم. ما پیروزیم، هیچ شکی در این نیست. پاینده ایران، زن، زندگی، آزادی.